در بخش ششم از مهارت‌های کاربردی اکسل، این 5 ترفند رو که میتونه به کارمون سرعت ببخشه رو خدمت شما عرض میکنم. مشاهده بفرمایید که من در این صفحه تعدادی فایل اکسل دارم که میخوام همه اینا رو باز کنم و کارم رو به این شکل انجام بدم. برای انجام این کار همه رو انتخاب میکنم و اینتر رو میزنم. شاید بگید این کار راحتی بود. بله، بعد از اینکه باز بشه باز باید کارهای دیگه هم انجام بدیم که همه این ترفندها رو وقتی یاد بگیریم در نهایت میتونه منجر به افزایش سرعت کارمون بشه. بعد اینکه این فایل ها باز بشن، که البته با سیستمی که من دارم این مقداری طول میکشه و احتمالا برای شما سریعتر باز میشن، بعد اینکه فایل ها باز شدن میبینید که باز مرتب کردن یکی یکی این فایل ها زمان بره. برای انجام این کار من میام توی قسمت سربرگ ویو و ارنج آل رو روش کلیک میکنم و بعد میگه که ارنج کن بر اساس عنوان، بر اساس حالا عمودی، ستونی یا به چه شکلی باشه. من همین بر اساس اولی رو انتخاب میکنم و مشاهده میفرمایید که فایل ها رو برام مرتب اینجا قرار داده و بعد میتونم با هر کدوم از این فایل ها که خواستم به این شکل کارم رو انجام بدم. که البته اینها هم میدونید که با کلیک روی این گزینه ها میتونید حتی این قسمت ها رو هم مخفی بکنید و بتونید با فایل هاتون کار بکنید. خب این از مورد پرکاربرد اول و مورد دوممون که بیایم رنگش رو عوض بکنیم به یه رنگی که قابل تشخیص باشه به راحتی. جابجا شدن بین فایل های مختلف اکسل. برای انجام این کار، زمانی که من چند تا فایل اکسل مختلف رو داشته باشم، اگه در ویندوز باشم میدونید که با کلید آلت و تب میتونم بین پوش هام جابجا بشم. اما اگه در فایل اکسل باشم میتونم با کلید کنترل به علاوه کلید تب بین فایل هام جابجا بشم. من الان زمانی که این کلید رو عوض کردم منتقل شدم به این فایلم و زمانی که مجدد کنترل و تب رو بزنم برمیگردم به همون فایلی که داشتم. اینم از مورد دوم. بریم سراغ مورد سوم. سومی هم که احتمالاً شما عزیزان میدونید، کلید کنترل و آ که کاربرد داره برای این بحثی که داریم دربارش صحبت میکنیم. زمانی که میخوایم همه سلول ها رو انتخاب کنیم کلید کنترل و آ رو میزنیم و مجدد کنترل و آ، میبینید که تمام این صفحه‌ای که داشتیم باش کار میکردیم انتخاب شد. حالا میتونیم مثلا تمام موارد مربوط به فونتاش رو تغییر بدیم، یعنی رنگ همه فونت‌ها رو اینجا میشه عوض کرد و عرضم به خدمتتون زمینش رو میشه عوض کرد و به این شکل. من برای اینکه برگردم به حالتهای قبلی چند تا کنترل زد میزنم که برگرده به همون حالتی که بود. بریم سراغ چهارمین مورد. یعنی مورد بعدی که خدمت شما میگم کپی کردن یه محدوده انتخابی هست. مثلا من این محدوده رو کپی میکنم به این قسمت پایین. برای انجام کپی من کلید کنترل رو به علاوه کلید موس رو میزنم. الان من کنترل رو نگه میدارم و گوشه این محدوده انتخابی رو میگیرم و میارمش این قسمت. مشاهده میفرمایید که دقیقا همین اعداد کپی شدن اینجا. فرق این موردی که امروز خدمت شما گفتم با موردی که جلسه پیش گفتم در این هستش که در جلسه پیش ما گفتیم که جابجا کردن محدوده انتخابی با نگه داشتن کلید شیفت، یعنی اینجا اگه ما شیفت رو بزنیم این جابجا میشه. ببینید از 2 به بعد رو انتخاب کردم، با شیفت اینا اومدن پایین. اما اگه خب کلید کنترل رو نگه دارم از اینجا کپی میشن به پایین. بریم سراغ همین جلسه خودمون و آخرین مورد این هستش که چگونه میانبر جدید بسازیم. در بالای صفحه سمت چپ اجازه بدید که من یه مقداری یک ابزار ذره‌بین اینجا داشتیم اونو براتون فعال کنم اگر بشه. خب اینجا این بالای صفحه مشاهده میفرمایید که
ابزار کپی، ابزار آندو و فونت و حالا فریز پین اگه اشتباه نگم اسمش رو، این ابزار اینجا قرار دارن. خب حالا تصور فرمایید که بخواید ابزار دیگه ای رو هم به این بالا اضافه کنید. میایم در قسمت فایل و این آخر مور و آپشن رو از این قسمت پایین انتخاب میکنم. بعد هدایت میشم به این صفحه. در این صفحه میام کویک اکسس تولبار رو انتخاب میکنم و بعد هر موردی که در این سمت چپ صفحه باشه میتونم انتخابش بکنم و اد رو بزنم که بیاد این سمت دیگه. مثلا من میخوام گزینه سورت رو این سمت داشته باشم و اضافه میشه به این سمت. حالا اگه موارد دیگه رو هم خواستید که داخل این قسمت نبود چه کار میکنیم؟ اگه موارد دیگه رو خواستید و اینجا نبودن، میایم از قسمت بالا این کشوی بالا رو باز میکنیم و آل رو انتخاب میکنیم، آل کامند رو انتخاب میکنیم و مشاهده میفهمید که ابزارهای بیشتری در این قسمت ظاهر خواهند شد. الان ببینید که این نوار پیمایش چقدر کوچک شد و ابزار بسیار زیادی در این پایین در اختیار ما قرار گرفت که میتونیم هر کدوم از اینا رو خواستیم. مثلا اسلایسر رو من انتخاب میکنم و میارم به این سمت دیگه و بعد از اینکه تایید رو بزنم میاد در این بالا اضافه میشه. الان ببینید این ابزار سورت و اسلایسری که الان انتخاب کردیم در این بالا اضافه شدن. این هم از 5 موردی که در این جلسه خدمت شما عزیزان توضیح دادم. امیدوارم که بتونید استفاده بکنید از این موارد و سرعت کارتون رو و مهارتتون رو روز به روز بالاتر ببرید. اگه دوست داشتید این کانال رو برای دوستان دیگه‌ای که این محتوا به دردشون میخوره ارسال بفرمایید و اگه هم که دنبال نکردید کانال رو حتما دنبال بفرمایید و همچنین در کامنت ها هم نظرات ارزشمندتون رو برام بذارید. موفق و شاد و سلامت باشید.